Hello guys, welcome back to my channel. Today I have another video about learning HTML5. So today is the last day of HTML5 and in another video we will start CSS3. So listen carefully. The last lesson of HTML5 is that adding video, adding audio in our web page. So the first lesson carefully. Multimedia on the web is sound, music, videos, movies and animations. خب دوست عزیز، قرار یک برای شما گفتم امروز آخرین روز HTML5 می باشه، یعنی در ویدیوی جدید برای شما CSS سه را شروع میکنم. خب با دقت گوش کنیم و در اینجا گفته که مولتی میدیا یعنی ممو میدیایی که آمیخته از چند رسانه باشه، یعنی میدیایی که آمیخته از چند رسانه یا همون را مولتی میدیا میگن که در وب عبارت از ساوند می باشه، موزیک، ویدیو، مووی و انیمیشن ها. Only MP4, WebM and OGG video are supported by the HTML5 standard. خب میگه تنها MP4 WebM و فایل های OGG من ویدیو را سپورت میکنه HTML5 standard. Only MP3, WAV and OGG audio are supported by the HTML5 standard و بعضی اودیو MP3, WAV و OGG سپورت میشه. Okay, so we are going to another slide. That's HTML5 audio. We can add audio by adding audio. Audio tag is audio control source milestone.mp3 type audio or image and closing tag of audio. So also the video tag of that is like this, that we can add videos on HTML5 web page, that opening video tag, after that controls and other things that we will read. So let's start. How's it come that we add a video in our web page? Okay guys, and here we have to add the opening the video tag. Okay, and here we type in the source location, we type the name of which video we choose, and our last day folder, last day file is on that folder. Okay, let's check. Okay, we type dot and mp4. خب دوستای عزیز، گفتیم که ما میتونیم توسط ویدیو اد کنیم به این شکل، مثلا این تگش چیزایش بود، خوبی تشریحات بیشتر کرده، ولی ما فقط اگه یک ویدیو بگیریم، تگ ویدیو رو باز کنیم برای ما کافی است و که قسم کاری کارش هم میکنیم و همچنان هم تگ اودیو هم به این شکل میشه که میشه اودیو نیز، یعنی همون تصویری که با گفته خود ما ویدیو یعنی بی تصویر به این شکل، یعنی صدا میته ولی تصویر نه، چون اودیو میگیم برش. مثلا به این شکل دوسته عزیز یک ویدیو جون میکنیم و داخلش دات mp4 میتیم و همون فرمت فایل در نظر گرفته و باید هم حتمی است که فولدر ما در همون فایل باشه و از اینجا مثلا به یک کنترلز میتیم، sorry guys, controls poster equal to this. خب از اینجا میشه که مثلا یک وید آیتم بهش بدیم به این شکل، مثلا 100% باشه و آیتش هم باشه که اوتو. خب اوتو قسمی که میبینیم دوست عزیز بر ما یک ویدیو در این صفحه نمایش داد و حالی ما میتونیم مثلا با دکمه زدن کلک ویدیو ما رو پلی کنیم و قسمی که میبینیم دوست عزیز بر ما ویدیو ما رو پلی کرد. صدایش قید کنیم دوست عزیز و همچنان هم تگ اودیو نیز به می شکل میشه دوستا، فقط یک بریک لاین اد میکنیم، همچنان هم تگ اودیو رو باز میکنیم. اودیو دیدین این شکل و اینجا برش مثلا یک سورس میدی که هر ویدیویی را که بخواه برای تو اوپن کنه و در آخر دی قسمت مثلا بله دوست در اینجا مثلا ما چون که نداریم ولی میشه که مثلا یک چیز بگویم hello.mp3 و در اینجا یادتان نره که در اینجا نیز کنترلز اضافه کنین
بله دوستا، بریم وب پیج ما رو چک کنیم. قسمی که میبینیم برنامه کنین نیست، یک تگی آورد چون که ویدیو ما رو دیتیکیت نکرد، یعنی mp3 و او نام هیچ اصلا وجود نداره. خب به می خاطر ما میتونیم که مثلا زمانی که mp3 ما رو بگیریم فقط فرمتش در نظر گرفته و باید او فایل باشه. و بعد از اون ما میتونیم کدام رینه یا نامش اگه نامی که مثلا اون مودی ما داره او رو گرفته و در صفحه html تایپ کنیم و در آخر mp3 یا فایل های دیگه که می باشه پیست کنیم، به این شکل بر ما میاره و این رو پلی میگیم، بر ما پلی میکنه. بله دوستای عزیز، این از ویدیو ما شد. اودیوی ما رو هم کار کردیم، ویدیو ما رو هم کار کردیم و انشالله در ویدیو بعدی برای شما CSS نیز کار میکنم. خب دوستای عزیز، یک دنیا سپاس که تا این ما رو همراهی کردین و ویدیو ما رو تماشا کردین. امید که ویدیو ما مورد پسند شما قرار گرفته باشد. اگر از ویدیو ما خوشتان آمد ویدیو ما را لایک کنین و برای حمایت از ما فراموش نکنین که دکمه سابسکرایب و فشار بتین و میخواین که اولین کسایی باشین که ویدیو ما را تماشا میکنین دکمه زنگوله را نیز فشار بتین و اگر کدام نظریه دارین در بخش کامنت با ما میتونین شریک بسازین. تا ویدیو بعدی الله یار و نگهدارتون باشه. تشکر.